问他的，我一下，เขาถือโซ่กี่ซองได้เหรอเจ๊ครับผมมาดูชื่อผมว่าไม่กินนะจากมันก็จะ انا سامع كويس لا يبقى سامع يبقى بس يلا دور اللي قاعد خلاص دور اللي قاعد از کجا می‌فهمیم چرا اینجوری بستشه بگی؟ اینجا یه پیم داره اینا سوراخه میره تو یه دونه پیچ بده این پیچاش مخصوصه؟ آره یه دونه پیچ می‌مانی بعد دونه دونه چسب رزه می‌زنی زیر جلسه الان تو وایس ببخشید ماشاءالله یا شکلی بری نکنم یفته بود این چه کار میکنه چسبه هم آب بندی میکنه نمیذاره روغن از میلنگ بیاد همین که نمیذاره رزوه دیگه شل شه یه وقت پیچه خب تمام حالا اون یه دونه که بستیم دوباره با میکنیم که چسب رزوه بزنیم اولم همه رو گیر بدیم چون که اینا یه وقت رزوه بستشه جای میلنگ بوکس چنده؟ 17 و پیچا رو به طور ضرب در سیز باید حتما تمیز بشه؟ آره اینا هم باید تمیز شه ببین این چسب رزوا یا اگه موقع چرخش بره بین دیگ صفحه و این میچسبه دیگ صفحه باعث میشه دیگ صفحه خورده شه و بعد دوباره بوکس و می بوکس همه رو نو صفحه باید حواسمون باشه صفحه رو برعکس نندازیم نگاه کن این صفحه رو میبینی اینجوری بندازیم الان اصلا دقت کنی این ور میره گیر میکنه به پیچای فراویل باید حواسمون باشه حتما این ور که حالت پله مانند داره باید بره داخل صفحه داخل دیگه صفحه و این وری که صافه باید بره سمت پیچای فراویل اینو یه وقت برعکس نباید بندازی و اینا صفحه میشه جا بزن
برو پیشونه پیش بگیر پیچش بگیر باشه فنری زیرش نه. نمیخوره. کیچلو بیاریم بیشتر رو تلفن ریزه رو بیم. برش تو خودتون رفتی زیر آموز ببینیم. خودشه نه من مشکل من خود حواسم هست جیمزش که حواسم هست خب ببخش. وقتی هم میخوایم پیچ‌های بیگ سفر رو ببندیم نباید اینو بریم بعد اینو بریم باید دونه دونه بریم یکی در میون باید بریم. خوبه؟ خوبه؟ صفر شد صفر کن دیگه خوبه؟ دست خودشو بیاد بوکس چندمه؟ بوکس تی میخوره تیه چه؟ یه چه؟ زیر نفت فقط حالا چرا من درست میشه که الان باشه باشه موتور رو نگه دار این طریقه بوربرینگ انداختن بوربرینگ کلاچ انداختن این حالتی میکشین جلو میندازین اینجا همزمان میکشین و دیگه از این دو شاخه کلاچ ندیدی برو بیشتر شو برو بریم شنای بریک بالا ببن خود سلام ببین بذار این رو ببندیم پیچاش شماره چنده؟ پیچش 10 آنانی